برای حل مسئله فدرالی رو میدیم و این یک مبنا میدنیم برای درست هم میدنیم. بابا مزاری و طرح‌های عملی برای بیرون رفت از بحران افغانستان. پس از 29 سال شهادت وی، مردم به حق بودن جریان عدالت‌خواهی شهید وحدت ملی بیشتر پی بردن. سروران گرامی سلام بر شما، وقتتان بخیر. در آستانه 29مین سال روز شهادت اسطوره نامدار و پرچمدار عدالت شهید وحدت ملی استاد مزاری بزرگ قرار داریم. میلیون ها عدالت طلب و حق ها در سراسر جهان آماده می شوند تا سال روز شهادت رهبر خردمند گرامی داشت به عمل آورند. اما برخی افراد کجندش می پرسند که چی نیاز است از سال یاد مزاری تجلیل کنیم؟ پیروان خط عدالت خواهی می گویند که تجلیل از مزاری برای گریه و ماتم نیست، بل بررسی اندیشه ها و طرح‌های او برای بیرون رفت از بحران کنونی کشور است. شرکت در مراسم شهید مزاری به معنای تأیید خط فکری شهید مزاری است و همچنین به معنای تأیید جنبش است که شهید مزاری سمبل آن جنبش است و شهید مزاری محور آن جنبش است و اتفاقاً مردم ما و تمام عدالت خواهان در سر تا سر دنیا اهمیت این مسئله را می داند. با گذشت هر سال ما می بینیم که تجلیل از سالیاد شهادت رهبر شهید پر رنگ و یک رنگ دیگی را به خود می گیره و او به این معنی که رهبر شهید از قالب یک قوم به نام هزاره امروز بیرون شده از محوطه به نام قوم. امروز تنها چیزی که برای مردم دنیا و برای مردم افغانستان قابل درک هستم، قابل ارزش، قابل اهمیت هستم، اندیشه های بابا. و همیستم که مردم افغانستان را از گوشه و کنار جهان اینمی اندیشه های بابا گرده هم آورده و یک فرصت را حداقل مساعد کرده تا اینکه مردم بتونه با استناد و استفاده از همین اندیشه های بابا بتونه حداقل اون مشاوره که بابا در اون زمان میداد، اون مارمانی که در او دهه داشتن، امروز او رو میتونه به عمل تطبیق بکنه. از دید شهروندان کشور و پیروان شهید وحدت ملی، سقوط جمهوریت ثابت کرد که افغانستان نیاز به تغییر اساسی و نگفتن به حکومت‌های دیکتاتوری و انحصارگر و متمرکز است. و این را بابای مهربان سالها قبل برای مردم بیان و آن را به عنوان یک طرح عملی پیشنهاد کرده بود. پیروان شهید وحدت ملی میگن که دلیل مطرح شدن مسئله فدرالیزم در این اواخر و جا گرفتن آن در بین مردم افغانستان نیز تکرار آن در سالیادهای شهید وحدت ملی مشخصا در سالهای اخیر است. شاید به شرایطی که امروز حاکم بود بالای افغانستان این طرح زیاد به گوش مردم نمارد، بخاطر که از هر قومی یک رهبری خسته بود و یک جنگ داخلی اونجا شروع شده بود و بعد این شد که همه یک دیگر خود محکوم به نابودی، محکوم به بد بودن میکردن. و اما خوشبختانه امروز با وجود گذشت 29 سال از شهادت رهبر شهید، تازه دنیا متوجه شده و مردم افغانستان متوجه شده که او حرفی که بابا مزاری 40 سال پیش میزد واقعا حرفی هستن که ما امروز اشد نیاز به او داریم. از جمله وحدت ملی در افغانستان یک اصل است، یک ضرورت است، یک چیز هستم که بدون وحدت ملی، بدون همپذیری در افغانستان زندگی اصلا ممکن نیست و ما نمیتونیم با حذف یک قوم دیگه، یک مذهب دیگه، یک اقلیت دیگه ما حکومت خود در افغانستان ثابت بکنیم و پایدار پیش بریم. و این شدن که امروز مردم متوجه شدن که اگر ما تمام اقوام افغانستان را، تمام مردم افغانستان را در محور حکومت افغانستان، در سیاست افغانستان دخیل ندانیم، شریک ندانیم، معلوم دار که حکومت ما ناقص است، ناکام است و ما نمیتونیم پیش بریم. و از جمله طرح فدرالی و امور رقمی که افغانستان نظر به جغرافیای سیاسی که داره، همیشه متاسفانه دستخوش آماج تجاوز قدرت‌های بزرگ و دستخوش بازی‌های قدرت‌های سیاسی بود بودن و امروز هم این مسئله جریان داره، امروز هم دست خارجی‌ها در اونجا کار میکنه و یگانه طرحی که میتونه حکومت افغانستان در از این وضعیت و از بحران نجات بده طرح فدرالیست هم که بابا اینا
40 سال پیش 50 سال پیش مطرح کرده بود. اون سال در اون سالا در اون زمان مردم اصلا فکر زیر نمیکردن و اصلا فدرالیسم نمیفهمیدن چی هست. و امروز با وجود اینی که سالها از شهادتش از کارکردهای بابا تجلیل میشه و میستم که کم کم آرمانهای بابا بروز میکنه، کم کم مردم شناسایی بیشتر، شناخت بیشتر به آرمانهای بابا و به اون طرحهایی که نسبت به افغانستان داشتن آگاهی کامل پیدا میکنن. و ایستم که این روز به گفته شما رویکردهای مردم نسبت به سالهای قبل و سالهای قبل تغییرات اساسی و اونی رو داشتن و ای از برکت و ثمره این برگزاری سالانه سالیاد رهبر شهید هستن که ما تانستیم، حداقل مردم تانستن که به اینمی اخیر دست پیدا بکنن. برنامه های سالیاد شهید وحدت ملی در کشورهای مختلف برگزار می شود، از جمله در اتریش. محمد حسین توانا و از فعالان فرهنگی که در این برنامه سهم گرفته است، از مردم عدالت خواه می خواهند که در تمام برنامه ها از جمله برنامه اتریش شرکت کنند. برقمه که بابا خودش مردمی بود، بعد از او تمام برنامه هایی که هم گرفته میشه توسط خود مردم، توسط طرفدارایش هستن، توسط ها و پیروان بابا در هر نقطه از دنیا برگزار میشه. و این مخصوصاً همینجه علاوه بکنم این که تمام برنامه هایی که در اتریش برگزار میشه متعلق به شخص خاص، متعلق به جریان خاص، به نهاد خاصی نیستن، بلکه خود مردم اتریش بودن. سالهای قبل برگزار کردم، امسال هم خود از این مردم دست به دست هم داده و می برنامه رو برگزار کردم که عنوانی از برنامه هم همایش بزرگ با مزاری صلح و مشارکت سیاسی در افغانستان هستن. خب یگان خوبی که ما در اینجا در این برنامه اتریش میبینیم و متوجه استیم ایه که اقوام مختلف را در گرد هم جمع کرده و نخبه های اقوام مختلف را، مثلا ما مهمانان داریم، خانم منیژه باختری سفیر افغانستان در اتریش، احمد سعیدی که کل مردم افغانستان و دنیا میشناسه آقای مسائل سیاسی، بعد آقای عباس نویان سفیر افغانستان در سویدن، آقای زاکر حسین ارشاد استاد دانشگاه بخارست در کشور رومانیا، دکتر یحیی بیضا پژوهشگر مسائل سیاسی و همچنان رئیس مرکز آقاخان در انگلستان و همچنان استاد دانشگاه در انگلستان از قوم اسماعیلی از ما، خانم هاید عضو پارلمان اتریش از خود پارلمان کشور اتریش، جناب آقای نوروز علی حمیدی از آقای مسائل سیاسی از هلند و همچنان دکتر راهیله کبیر از آمریکا. این جمعی هستن که شعرهای شناخته شده، شعرهای ممتاز از مردم افغانستان در این برنامه حضور دارد و این را میرسانه که گویا بابا مزاری هیچگاه متعلق به یک قوم خاص، به یک جناح خاص، جریان خاص نبوده و امروز اینی آدم ها از جریانات مختلف، از اقوام مختلف آمده درباره بابا مزاری و درباره کارهای بابا مزاری، درباره طرح بابا مزاری صحبت میکنه و از ایده ها و آرمان های از او به نیکی یاد میکنه و از او استقبال میکنه.